خوشمزدگی از سر و روی این رولت گوشت مجلسی میباره. بزن بریم تا درستش کنیم. 600 گرم گوشت چرخ کرده، 1 عدد پیاز رنده و آبگیری شده، نمک، فلفل سیاه و قرمز و پودر پول بیبر، 1 عدد تخم مرغ. با هم مخلوط کنید و خوب ورز بدید. 1 ساعت داخل یخچال بذارید تا استراحت کنه. داخل تاب روغن بریزید و 1 عدد پیاز خرد شده رو تفت بدید. نمک، فلفل، پول بیبر و زردچوبه و 1 قاشق غذاخوری ربع اضافه کنید و تفت بدید. 2 لیوان آب جوش بریزید و اجازه بدید بجوشه تا کمی غلیظ بشه. مواد گوشتی رو روی نایلون به شکل مستطیل پهن کنید. مقداری زرشک، پیاز داغ، گردو و جعفری بریزید. و از یه طرف با کمک نایلون رول کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. انتهای رولت رو کمی خیس کنید تا باز نشه. نیم ساعت برای استراحت داخل یخچال بذارید. بعد رولت رو داخل روغن سرخ کنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. به این صورت دور تا دورش رو بغلتونید تا همه جاش برشته بشه. ابتدا روش زعفران دم کرده و بعد سس آماده شده رو بریزید. در تابه رو بذارید و 50 دقیقه زمان بدید. با زرشک و جعفری تزیین کنید و به قطعات دلخواه برش بزنید. در آخر هم این خوشمزه جذاب رو در کنار سس غلیظ و خوشمزه نوش جان کنید. منتظر نظرات خوبتون هستم. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید پس قطعاً دیدن این ویدیو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن. آیا میدونستید که میتونید با زدن دکمه تانکس در زیر همین ویدیو هر چقدر هم که کوچک باشه بهمون کمک مالی کنید و این باعث میشه بتونیم ویدیوهای خیلی با کیفیت‌تر و متنوع‌تری برای شما عزیزان آماده کنیم. با این کمک مالی میتونید کامنتتون رو از بقیه متمایز کنید. ما همیشه منتظر نظرات خوب شما عزیزان در کامنت ها هستیم.